अली साहब आज आपको फ़ारसी की गज़ल सुनाते हैं जो अल्लामा इकबाल की है, मुलाहिज़ा फरमाएँ। जनाब शुक्रिया। सूरत न परस्तम मन बुतखाने शिकस्तम मन, सूरत न परस्तम मन बुतखाने शिकस्तम मन, आन सैल सुबक सैरम हर बन गुसस्तम मन, در بود و نبود من اندیشه گمان ها داشت، از عشق هویدا شد این نکته که هستم من، در در نیاز من در کعبه نماز من، در در نیاز من در کعبه نماز من، زنار به دوشم من تسبیح به دستم من، سرمایه درد تو غارت نتوان کردن، اشکی که ز دل خیزد در دید شکستم من، فرزانه به گفتارم دیوانه به کردارم، از باده شوق تو هوشیارم و مستم من، صورت نپرستم من بتخانه شکستم من.